سلام به همه دوستان گرامی. در این قسمت از برنامه به خواص بی‌نظیر چای کامبوجا و طرز تهیه این نوشیدنی سودمند پرداختیم و اینکه نوشیدن این چای باستانی چه فواید فوق‌العاده‌ای برای سلامتی شما میتونه داشته باشه. پس امیدوارم من رو همراهی کنید. اولین تاثیر این چای روی کبد شماست که یک عضو بسیار حیاتی و مهم در بدنتونه. تمام خون برگشتی از دستگاه گوارش که حاوی مواد غذایی ابتدا به کبد میره. بنابراین تمام غذایی که میخورید در کبد پردازش میشه. آنتی اکسیدان های موجود در چای کامبوجا در حفظ و بازسازی کبد مفیده و میتونه مضرات مصرف دارو و مواد شیمیایی رو به حداقل برسونه. از دیگر فواید مهم این نوشیدنی میتونیم به پیشگیری و درمان سرطان، کاهش وزن، درمان آلرژی و آسم هم اشاره کنیم. فایده شماره اول، کامبوجا منبع غنی پروبیوتیک هاست. تصور میشه که منشأ چای کامبوجا ژاپن یا چین باشه و قدمت این نوشیدنی به 220 سال قبل از میلاد برمیگرده. برای تهیه این چای انواع خاصی از باکتری، مخمر و شکر رو به چای سبز یا سیاه اضافه میکنن و 1 هفته یا بیشتر فرصت میدن تا تخمیر بشه. حین این فرایند باکتری ها و مخمرها یک حباب قارچی شکل روی سطح تشکیل میدن. به همین دلیل به کامبوجا چای قارچ هم گفته میشه. این حباب در واقع یک کلونی زنده همزیستی باکتری و مخمر هاست. فرایند تخمیر باعث تولید سرکه و بسیاری از مواد اسیدی دیگه هم میشه. همچنین مقدار بسیار کمی الکل و گازهای دیگه هم درش تولید میشه. بسیاری از باکتری های پروبیوتیکی هم حین تخمیر تولید میشن. پروبیوتیک ها باکتری های مفید رو در اختیار دستگاه گوارش قرار میدن. همونطور که در برنامه‌های قبل گفتیم، باکتری های مفید به روش های مختلف به سلامتی شما کمک میکنن. مثلا در هضم غذا، التهاب و حتی لاغری موثرن. بر اساس مقاله‌ای در مجله میکروبیولوژی، پروبیوتیک های مفید این چای عبارتند از 85% گلوکونات، 2% استوباکتر، 30% لاکتوباسیلوس و 95% زیگوساکارومیس. شماره دوم، کامبوجا خواص چای سبز رو هم داره. چای سبز یکی از سالمترین نوشیدنی های دنیاست چون حاوی ترکیبات زیستی فعال بسیاری از جمله پلیفنول هاست که به عنوان آنتی اکسیدانی بسیار قوی در بدن عمل می کنند. تحقیقات نشون داده که نوشیدن مرتب چای سبز باعث کاهش کالری مصرفی، کاهش چربی شکمی، کاهش میزان کلسترول و کنترل قند خون و بسیاری موارد دیگه میشه. چون در تهیه کامبوجا از چای سبز هم استفاده میشه، با نوشیدنش تمام این منفعت‌ها نصیب شما هم خواهد شد. مطالعات نشون داده افرادی که چای سبز می نوشن کمتر در خطر ابتلا به سرطان پروستات، سرطان سینه و سرطان روده بزرگ هستند. فایده شماره سوم، کامبوجا حاوی آنتی اکسیدان هاست. آنتی اکسیدان ها ترکیباتی هستند که با رادیکال های آزاد که سلول ها رو تخریب می کنند مقابله می کنند. آنتی اکسیدان های موجود در غذاها و نوشیدنی ها بسیار مفیدتر از مکمل های آنتی اکسیدان هستند. کامبوجا به ویژه اگر از چای سبز تهیه شده باشه، تاثیرات آنتی اکسیدانی قوی بر کبد داره. تحقیقات بر روی موش ها نشون میده که نوشیدن مرتب چای سبز سمیت کبد که حاصل از تجزیه مواد شیمیایی سمیه رو تا 70% کاهش میده. فایده شماره چهارم، کامبوجا خاصیت میکروب کشی داره. یکی از مواد اصلی که حین تخمیر کامبوجا تولید میشه، اسیتیک اسیده که در سرکه هم وجود داره. اسیتیک اسید هم مثل پلیفنول در چای میتونه میکروارگانیسم های مضر بسیاری را از بین ببره. کامبوجا چه از چای سبز و چه از چای سیاه تهیه شده باشه، خاصیت آنتی باکتریالی قوی داره و به ویژه با باکتری ها و مخمرهای بیماریزا مقابله میکنه. فایده شماره پنجم، کامبوجا میتونه خطر بیماری قلبی رو هم کاهش بده. بیماری قلبی مهمترین عامل مرگ و میر در جهانه. مطالعات روی موش‌ها نشون داده که چای کامبوجا در زمانی به کوتاهی 30 روز میتونه تاثیر شگرفی بر میزان 2 شاخص بیماری قلبی یعنی کلسترول HDL و LDL بذاره. مهمتر از همه، کامبوجا از اکسید شدن ذرات LDL جلوگیری میکنه که به نظر میرسه در ابتلا به بیماری‌های قلبی موثر باشه. نوشیدن چای کامبوجا میتونه 31% خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی رو در شما کاهش بده. این چای باعث تنظیم کلسترول،
به صورت طبیعی میشه. فایده شماره 6، کامبوجا ممکنه به کنترل دیابت نوع 2 کمک کنه. 300 میلیون از مردم سراسر جهان درگیر دیابت نوع 2 هستند. این بیماری حاصل قند خون بالا و مقاومت به انسولینه. کامبوجا با کاهش سرعت هضم کربوهیدرات‌ها به کاهش قند خون کمک میکنه. علاوه بر این، نوشیدن کامبوجا به عملکرد کبد و کلیه هاتون هم کمک میکنه. کامبوجای چای سبز احتمالاً مفیدتره، چون خود چای سبز هم خاصیت کاهش قند خون رو داره. مطالعات روی 300,000 نفر نشون داده افرادی که چای سبز می نوشن 18% کمتر در خطر ابتلا به دیابت هستند. فایده شماره 7، کامبوجا میتونه در مقاومت در برابر سرطان مؤثر باشه. سرطان بر اثر جهش سلول‌ها و رشد بی‌رویه اونها به وجود میاد. در مطالعات انجام شده در شرایط آزمایشگاهی، کامبوجا به علت غلظت بالای آنتی اکسیدان‌ها و پلیفنول‌ها از پخش شدن سلول‌های سرطانی جلوگیری میکنه. این چای جلوی جهش‌های ژنتیکی و سرطانی شدن سلول‌ها رو میگیره و همزمان در نابودی سلول‌هایی که سرطانی شدند هم نقش مثبت داره. فایده شماره 8، کامبوجا اگر درست تولید بشه به سلامتی کمک میکنه. کامبوجا غنی از پروبیوتیکه و دارای ارزش غذایی بالاست. شما میتونید اون رو از فروشگاه‌ها بخرید و یا خودتون تهیه کنید. اما باید مواظب باشید اون رو به روش صحیح درست کنید. کامبوجای آلوده و یا بیش از حد تخمیر شده میتونه باعث خطرات جدی برای سلامتی بشه. در فروشگاه‌ها هم کامبوجا با کیفیت خوب پیدا میشه. این محصولات کیفیت خوبی دارن و چون ملزم هستند کمتر از 0.5% الکل داشته باشن، معمولاً بدون الکل قلمداد میشن. با وجود این، تمام ترکیبات درج شده رو مطالعه کنید و برندهایی با شکر افزوده بالا رو نخرید. از اونجایی که 80% سیستم ایمنی شما در روده هاتون قرار داره، با نوشیدن چای کامبوجا کمک بزرگی به سلامتی روده های خودتون میکنید. اگر دارای بیماری خاصی هستید، برای اطمینان بیشتر از پزشک خودتون در مورد مصرف شربت کامبوجا سوال کنید. علاوه بر خواص ذکر شده، چای کامبوجا میتونه باعث جلوگیری از ابتلا به بیماری‌های مختلف و سم‌زدایی بدن، کمک به افزایش سلامت روان به دلیل داشتن ویتامین‌های مختلف به ویژه ویتامین B12، سودمند برای ریه و از بین بردن بیماری‌های ریه نظیر سیلیکوزیس، عامل ضد باکتری قدرتمند، حفظ و بازسازی کبد هم بشه. مصرف چای کامبوجا برای کودکان زیر 6 سال و زنان باردار توصیه نمیشه و همچنین افرادی که دارای ریفلاکس معده هستند به دلیل خاصیت اسیدی، مخصوصاً در ابتدای صبح، باید مقدار استفاده از این چای رو محدود کنن. و اما مواد لازم برای تهیه این چای: 3 لیتر آب لوله کشی یا تصفیه شده، 180 گرم شکر سفید، 25 گرم چای سیاه یا سبز و قارچ کامبوجا و همینطور استارتره. مرحله اول، آب رو در کتری بجوشونید. اگر آب لوله کشی کیفیت مطلوبی نداره، میتونید از آب معدنی استفاده کنید. مرحله دوم، 3 عدد ظرف 1.5 لیتری یا 2 عدد ظرف 2 لیتری تهیه کنید. ظروف باید حتما شیشه‌ای باشن. مرحله سوم، چای رو دم کنید. مقدار 4 تا 5 قاشق غذاخوری چای خشک بدون اسانس معادل 20 الی 25 گرم رو به مدت 15 الی 20 دقیقه در یک قوری نسبتاً بزرگ دم کنید. مقدار آب برای دم کردن رو از همون 3 لیتر بردارید. چای دم کشیده رو از صافی رد کنید و تفاله چای رو بگیرید و دور بریزید. حالا چای دم کشیده شده و صاف شده رو به 3 لیتر آب جوش اضافه کنید، هم بزنید تا یک نواخت بشه. مرحله چهارم، اضافه کردن شکره. حالا 1 لیوان شکر معادل 180 گرم رو به آب جوش و چای یک رنگ اضافه کنید و هم بزنید. صبر کنید تا دمای دمنوش با دمای محیط برابر بشه. نگران این مقدار شکر هم نباشید. حدود 95% این شکر تا هفته اول توسط خود چای کامبوجا مصرف میشه. حتی افراد دیابتی با نوشیدن کامبوجا میتونن این بیماری رو کنترل و درمان کنن. مرحله پنجم، استارتر رو اضافه کنید. مقدار 1 الی 2 فنجان از مایع شربت استارتر کامبوجا رو به 3 لیتر شربت چای سرد شده اضافه کنید و هم بزنید. در حال حاضر شما 3 لیتر شربت چای ساده رو آماده کردین. حالا 3 لیتر رو به طور مساوی در 3 ظرف شیشه‌ای تقسیم کنید. ظرف‌ها باید کمی سرخالی باشن.
مرحله ششم، اضافه کردن قارچ کامبوجا. درون هر کدوم از ظرف‌های دهنگشاد یک تکه قارچ مولد کامبوجا بندازید. مرحله هفتم، دهانه ظرف‌ها رو با یک پارچه ببندید به نحوی که هوا برای تنفس باکتری‌های قارچ بتونه وارد ظرف بشه. مرحله هشتم، منتظر تخمیر باشید. قارچ کامبوجا باید 7 الی 10 روز در مایع در محیطی کاملا نیمه تاریک با دمای 21 الی 28 درجه بمونه. کابینت پایین آشپزخونه مکان مناسبیه. بهترین زمان 7 روزه. البته بستگی به شرایط جوی و محیط نگهداری هم داره. ظرف‌ها رو در این مدت جابجا نکنید. مرحله نهم، پایان زمان تخمیره. بعد از پایان زمان تخمیر متوجه میشید که یک لایه قارچ جدید در بالای لایه اولیه قارچ مادر به وجود اومده. اگر ضخامت قارچ جدید تکثیر شده به اندازه 3 میلیمتر یا بیشتر و دارای رنگ روشن باشه، میتونیم ازش برای تهیه نوشیدنی در دفعات بعدی هم استفاده کنیم. و مرحله دهم، قارچ ها را جدا کنید. دستاتون رو خوب بشویید و یا با استفاده از یک دستکش نایلکس یک بار مصرف و یا یک وسیله غیر فلزی قارچ ها را از درون ظرف خارج کنید. مرحله 11، نوشیدنی شما آماده است. اگر قصد دارید شربت شما صاف و یک دست باشه، ظرف حاوی شربت کامبوجا را خیلی آهسته به ظرف دیگری منتقل کنید و هنگام تخلیه مواظب باشید که به اندازه 2 تا 3 قاشق جرم ته ظرف به ظرف جدید منتقل نشه، چون همون جرم باعث کدر شدن شربت میشه. این شربت رو میتونید در یک ظرف شیشه‌ای در یخچال نگهداری کنید و درب ظرف نیمه باز باشه تا زیاد گازدار نشه. در صورت تمایل میتونید تکه های میوه برای خوشمزه شدن هم اضافه کنید. اگر سوالی براتون درباره نحوه تهیه این چای پیش اومده، حتما با ما مطرحش کنید و برای تهیه قارچ و استارتر هم میتونید از سایت های معتبر اقدام بفرمایید. از اینکه در این برنامه هم همراه ما بودید سپاسگزارم. با امید دیدار در برنامه بعدی.